سال این نبودن و این فراق آنها را بیشتر و بیشتر ناراحت می کند. امروز خانه و در ما خالی از بوی مادر است، خالی از صدای مادر، خالی از مهر و محبت و دعای پاک مادر است. همین گونه با حسرت شروع کرد شبنم. اگرچه ما امروز بعد 9 سال وفات مادرم بزرگ شدیم و اویله‌دار و یکی مادر و یکی پدر گشتیم، ولی هنوزم طفلانه یادش میکنیم و در فراقش درون به درون میسوزیم. هیچ چیز و هیچ کس جای محبت مادر را در قلب یک فرزند نمی گرفته است. مادرم یک زنی مهربان و پاکدل و دست به خیر بود. او را خیلی ها می شناختند و دوست می داشتند و احترام می کردند که تا هنوزم چه خویش و چه بیگانه اسمش را گرفته به خوبی از او یاد می کنند. او زنی بهترین بود، مادر مهربان و غمخوار بود. او ما 6 فرزند را با زحمت و تلاش مادرانه به کمال رساند، با امیدی که در پیری اسایش بشویم. صد افسوس که او فرزندان را با 100 امید و آرزو به کمال رساند و راحتی هیچ کدامش را ندید. او به ما همه چی را کرد، ولی زمانی که بیمار شد از دست ما هیچ چیز نآمد. تو جانش را بخریم و تنی بی درد را برایش هدیه کنیم. تو وقتی که هستیم این حسرتی در دل بوده ما را عذاب می دهد. قربانی نام و مهربانیش که نبودش همه ما را سال به سال شکست و خسته کرد. به مادر بودن آنقدر سخت است که بیانش مشکل است. ما مادرمون را سنه 7 نوامبر سال 2013 از بیماری سرطان بعد تلاش های خیلی زیاد از دست دادیم. در اون سردی او را زیر خاک سرد گذاشتن مغز استخوانمون را می سوزان. اون وقتها درد ما را خودمون می دونستیم و خداوند. من آن زمانها درک کردم که به مادر روزها را پشت سر کردن مثل سال بوده است. شاید این درد قلب مرا نه هر کس درک کند، ولی 9 سال را بدون نبود مادر پشت سر کردن واقعا که برایم آسان نبود. شادی هایی که به او پشت سرشان می کردیم لذت خود را گم کرده بودند. او دیگر نبود که به ما دعای مادرانه خود را بدهد. او دیگر نبود که اشکهای ما را پاک کند. او دیگر نبود که ما را به آغوش گیرد و بگوید همه‌اش خوب می شود. اگرچه بزرگ شدم ولی هنوزم پزمان مادرم می شوم. پزمان شدن مادر سن و سال که نداشته است. حتی تا دم مرگ جای محبتش در قلب ها خالی است. ما بدون او، بدون سایه و دعایش، بدون صدا و سیمایش، بدون هوا و نفسش و بدون لبخند و آغوشش سخت شکستیم. کاش می بودند تا شاهدی خوشبختی و خرسندی فرزندان و نبیرگان خود می گردیدند. ای کاش دیگر به آن خانه رفتن هیچ معنی ندارد. چو به هر جایی که ننگرم مادرم پیش نظرم پیدا می شود. جایش در همه جا خالی است، چه در قلب
و چی در هر جای خانه و در. مادر جان، سخت پزمانتان شدم. هر سال یک مرتبه در روزی میلادش و یک مرتبه در روزی مرگش سخت و تلخ میگیریم. زیرا این 2 سنه نمیگذارند که مادرم از خاطره ها پاک شود. به این هم جای او در عمق دل ما فرزندان است. مادر جان، کاش می بودید تو تسلای دل این فرزندان بی مادرت می شدید. کاش مادر جان. به شما سخت است زندگی، به شما درد است، به شما سرد است هر نفس تو این زندگی. چی کنیم دیگر؟ خدا خواست و شما رو از ما دور کرد. پس دعا می کنم تا حد اقل شما رو در خوابم ببینم و بوی کنم و آغوش گیرم. قربان نامتان مادر جان. من مادر صدا کردنهایم را پزمان شدم. آن لحظه هایی رو که در کنارمان بودید و شادی می کردیم. کی هست که من صمیمی نخندیدم و شادی نکردم. زندگی معنایش را برایم گم کرده است. ولی بگذار، فقط برای آخرتتان دعا کرده می توانم و خلاص مادر جان. پس بگذار جویتان جنت الفردوس باشد. ای مادر.